दिल टूट जावेगा मैं डरदा नहीं तू हो जा किसे होर दा होना नहीं एक बारी हथ साडा फड़ ले तू जानिया ए हथ ऐसा छड़ना नहीं तू आजा मेरे को ओ कुछ बोल ते बुआ खोल वे सजना आजा मेरे कोल ते कुछ बोल ते बुआ खोल वे सजना दुनिया दे रंग विच रंग गई है अपने पराए सर कर गई है انگار خیلی خوشحالین. وقتی قرار روزای خوب بیاد آدم خوشحاله دیگه. روزای خوب دارن میان، حداقل برای من. حالا کجا بودین؟ چطور؟ مگه نگهبانی؟ به تو هیچ ربطی نداره. همه چی خوبه؟ اصلا خوب نیست. خودت خیلی خوب میدونی. نه من هیچی نمیدونم. مادر تنهایی از خونه رفت بیرون. چی؟ چرا تعجب کردی؟ خودت خیلی خوب میدونی. من واقعا چیزی نمیدونم. میرم بیرون بپرسم. چی میپرسی؟ از کی میپرسی؟ اصلا کی هستی که از کسی بخوای چیزی بپرسی؟ همه اینا به خاطر توه. وگرنه مادر کی جرأت میکرد تنهایی از اتاقش بیاد بیرون؟ ولی نمیخوام چیزی بشنوم. ساکت شو. از آدمایی که خلاف میل من عمل میکنن متنفرم. چند بار بهت گفتم، هی تاکید کردم که تو اتاقش نرو، ولی نه. همون کاریو کردی که مامانت بهت گفته بود و فرستاده بودت. الان دیگه مسئولیت با خودته. حواست باشه. الو. میدونی چند بار زنگ زدم؟ من خوابیده بودم. این موقع؟ آره همیشه عادت دارم که این موقع بخوابم. به چیزی احتیاج نداری؟ نه. فردا میام دنبالت ببرمت. شهریار، من میخوام 1-2 روز اینجا بمونم. باشه خب پس فردا میام. نه خودم بهت زنگ میزنم. چیه الینا؟ برات مشکلی پیش اومده؟ نه. پس از من ناراحتی؟ چه فرقی میکنه؟ خب چرا فرقی نمیکنه؟ شهریار، میخوام چند روز اینجا بمونم. یکم طول میکشه به خونه تو عادت کنم. به هم فرصت بده. خیلی خوب باشه پس استراحت کن. اگه چیزی لازم بابات میگفت امروز نهار نخوردی پسرم. خب گشنم نبود. چی شده؟ از وقتی عروسی کردی؟
یه جوری ناراحتی که انگار کشتیات غرق شدن. مامان یه ناراحتی نیست که دوتاست. یعنی چی؟ یعنی نمیدونین دارم چی میگم. با یه عروسی 3 تا زندگی رو نابود کردین. شهریار، اسما لیاقت تو رو نداشت. به نظر شما هر کی پول داره لیاقت داره؟ اگه از نظر شما معیار لیاقت اینه، پس ما کجا وایسادیم؟ این خونه هم که توشیم مال خودمون نیست، قرض کردیم، بانکم هر وقت دلش بخواد میاد و ازمون پس میگیره. همچین خبرایی نیست. بعدش هم از چه ناراحتی حرف میزنی؟ الینا چیزی گفته؟ اون بیچاره چی بهم گفته مامان؟ همین که پاشو گذاشته تو این خونه قصه شروع شده. آخه برای چی قصه داره؟ تو داری چی میگی؟ هر دختری که میره خونه شوهر همینطوری زندگی میکنه. مامان، الینا اصلا اونطوری نیست که شما فکر میکنین. خونه ای که ازش اومده توش از این خبرها نیست. اونجا کلی خدمتکار دورشونه. اون تو حالا پاشو تو آشپزخونه نذاشته، بعد شما بهش گفتین غذا بپزه؟ مگه گفتم کل عمرش بشینه غذا بپزه؟ من فکر نمی کنم این ازدواج 2 روزم دووم بیاره، بعد شما حرف یه عمر رو میزنی. شهریار، پس بابات چی میشه؟ هی چه خبر؟ تو کی هستی؟ یه همچین آدمی باید همچین بلایی سرش بیاد. گفتم کی هستی و چی میخوای؟ یه سوال دارم. تو تا حالا غذا پختی؟ تا حالا کار خونه کردی؟ اینا لیاقت تو ندارن. حالا تو کی هستی که این حرفا رو بهم میزنی؟ این که من کیم و حالا خودت میفهمی. تو فکر میکنی اون دوستت داره؟ اشتباه فکر میکنی. اون اصلا بهت فکرم نمیکنه. برای فهمیدن عشقش اصلا نیازی به تو یکی ندارم. جدا؟ پس چی بهت گفت وقتی بهش گفتی که دنبالت نیاد؟ ساکت شده بود نه؟ اون خودشم میخواد که ازت خیلی دور باشه. باید ازش در مورد من بپرسی. یه کاری کن. الو؟ الو؟ قطع کرد. حتی نمیتونی از پس یه کار کوچیک بر بیای. این کار کوچیکیه؟ من دارم تمام سعیمو میکنم کسی رو جذب خودم بکنم که اسیر و گرفتار عشق فائزه است. بدون فائزه هیچ کاری نمیتونه بکنه. اینو بگیر. بازم گیرت میاد. باید طلاقش بده. شهریار چطوره دخترم؟ خوبه بابا. مثل همیشه خیلی کار داره. این که خیلی خوبه دخترم. کار خیلی چیز خوبیه. من که میگم تو هم یه کاری رو شروع کن. سرت گرم باشه. بابا داشتم فکر میکردم برم کلاس آشپزی. این که خیلی فکر خوبیه دخترم. حداقل یه غذای خوب گیر شوهرت میاد.
من که بعد مادر دلم لک زده برای غذای خود. بابا این دیگه چیه نوشتین؟ چرا پاک نمیشه؟ این اسم دیگه از دستت پاک نمیشه. عروس شدن یکی از بزرگترین آرزوهای هر دختره، اما فکرشم نمی کردم که اینجوری بخوام عروس بشم. بفرمایید. مامان بیاین. بیاین. خوبه. راحتی؟ چطورین مامان؟ خوبم شکر خدا. صبحانه خوردین؟ آره خوردم. بیا دخترم اینجا رو ماساژ بده. به شهریار بگو آخری یه روز میام گوششو میگیرم میکشم. از دیدنتون خیلی خوشحال میشه. به هم میگه مادر بزرگ خیلی خوبه. تو هم بهش بگو نوه مادر بزرگ از اونم بهتره. ماشاءالله چه سرویسی میدی؟ چه خبره؟ بیا تو رو کم داشتیم. تو چت شده؟ انگار خیلی ضعیف شده. چیزی شده؟ نه اصلا کجام ضعیف شده؟ چرا ضعیفی؟ فکر کنم شهریار مراقبت نیست، اذیتت میکنه. نه اون خیلی مراقبمه. اصلا هم ضعیف نشدم. چطور؟ نه اصلا هم ضعیف نیست. خیلی هم خوبه. شنیدی؟ یه وقت از حسودی نمیری. آها، ولی انگار رنگت پریده ها. خیلی هم پریده. ببخشید. رنگ من پریده ها؟ رنگ من پریده؟ بابا یه چیزی بهش نبینم بگی. دوباره بگی رنگش پریده ها. آخه رنگش خیلی پریده. تو هنوز اینجایی؟ روزنامه میخونم. چطور؟ باید بیای بیرون بشینی پیش ما. جدا؟ چرا؟ الان اونقدر با الینا خندیدیم و شوخی کردیم که خیلی کیف داد. با کیا بودین؟ همه بودن، فقط تو نبودی. خب میگفتی بیام بیرون. آره حواسم نبود، باید صدات میکردم. طاهره حس میکنم الینا یک کمی ناراحته. نه؟ منم حس میکنم جدی شده. تازه عروسی کرده، همه چی براش جدیده. آروم آروم عادت میکنه. تو نگران نباش. آره خب معلومه دختر توه دیگه. چایی میخوری؟ نه دیگه غذا میخورم. تا بهش میخواستم یه چیزی بهت بگم. بگو.
حس میکنم الینا از زندگیش راضی نیست. کجا میری؟ پیش الینا. خب من فقط دارم بهت میگم. ممکنه که من اشتباه کنم و اون راضی باشه. واضح بگو چی شده؟ اونجا غذا پخته. چی؟ اون که غذا درست کردن بلد نیست. آره اون بلد نیست. ولی نگران نباش. اون دختر عاقلیه. همه چی رو حل میکنه. باهاش حرف زدم. پس چرا به من چیزی نگفت؟ ها؟ اون به هیچ کسی چی نگفت. با مادرم حرف نزده. همه اینا رو دارم بهت میگم چون تو باید بدونی که چه خبره. و لطفاً چیزی بهش نگو. نکنه بعداً یه وقت هیچی رو به همون نگه. میخوای با هم بریم خرید؟ دارم میرم. کجا؟ خونه. خونه چرا؟ چون اونجا خونمه. آره هست. خونت که هست ولی همینطوری میخوای بری؟ مادر شوهر یه لیست بلند از کارا واسط نوشته. اگه من اونجا نرم تو نبودم یکی دیگه خودشو جا میکنه. الینا به من نگاه کن. چی شده؟ اسما زنگ زده بود. اسما؟ همونی که از شهریار حرف میزنه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. چی بهت گفت؟ همون حرفایی که فقط شهریار میدونه. شهریار داره فریبت میده. بعد تو بازم میخوای بری تو اون خونه؟ میخوام یه بار برم ازش بپرسم که حقیقت چیه. اگه یکی دیگر رو دوست داشت پس چرا با من عروسی کرد؟ با همون عروسی میکرد. الینا شهریار یه بارم بهت زنگ زد؟ اصلا سعی کرد بفهمه چرا نمیری؟ وقتی بهش گفتی نمیخواد بیاد باید میومد دم در وای میستاد. تو هم نمیخواد جایی بری، حداقل تا وقتی خودش بهت زنگ نزده. خیلی هم نمیخواد قصه بخوری. اسما اینه. اون این عکس رو واسط فرستاده؟ اسمش رو تو فضای مجازی سرچ کردم. دختر خوشگلی هم هست. تو از قبلت بهتر شدی. منظورم اینه که خیلی عوض شدی. خوشگل‌تر از قبل شدی. واقعا خیلی ممنونم. یه چیزی ازت بپرسم؟ بله حتما. تو خونتون چند نفرین؟ یه برادر دارم و یه خواهر که وقت ازدواجشه با پدر و مادرم. برادرت چیه؟ کارش چیه؟ اون مدرسه میره. خانم بزرگ شما امروز خیلی ازم سوال نمیپرسین؟ میخوای ازدواج کنی؟ از چه پسری خوشت میاد؟
دوست داری همسرت چطوری باشه؟ مثل تابش. مثل تابش که نمیشه که. اگه مثل تابش نیست پس خود تابش. خود تابشم نمیشه. باعث دختر خوبیه. اینا رو فائزه گفته. میدونم تموم اینا همش حرفای فائزه است. کی میری خونه؟ خیلی خوب، حداقل بگو شهریار چه غذایی دوست داره. همه چی میخوره، بد غذا نیست. جواب سوال اولم چی؟ عجله دارین منو بفرستین برم؟ من برای ازدواجتم عجله نداشتم، ولی خودت خیلی عجله کردی. من میخوام یه چند روزی اینجا بمونم. یکم طول میکشه که عادت کنم، میدونین؟ همه چی خیلی جدیده. به باباتم همینو گفتم که چند روز اینجاست، بعد کم کم عادت میکنه. بابا؟ مگه بابا چی بهتون گفت؟ ما مادر پدرتیم. معلومه نگران میشیم. خوشمون نمیاد که چیزی رو ازمون مخفی کنی دخترم. من چیزی رو مخفی نمی کنم. معلومه هرچی بشه اول به شما میگم دیگه. باشه میبینی. اومدم بهتون بگم که میخوام با فائزه برم خرید. برای چی با فائزه؟ چون اون فکر میکنه بهم نمیاد تو خونه بشینم، باید برم بیرون بگردم و بچرخم و خرید کنم. حالا چی شده که انقدر بهت علاقه‌مند شده؟ مامان، همه عروسا صمیمی نمیشن. شما هم که مادر شوهر سنتی نیستین. حالا میبینی کم کم هممون به همدیگه عادت میکنیم. برو، فقط نمیخواد حرفای گنده گنده بزنی باشه؟ من زیر و بمشو خیلی خوب میدونم. زودی برمیگردیم. اگه چیزی خواستین به هم بگی. الو. الو. واسه چی زنگ زدی؟ تو که میدونی من خونم. اوف تابش، باز دوباره نگو که فائزه هم پیشته. اون که تو اتاقم نیست، ولی اگه بود حتما موبایلو میدی. باشه، حالا به هم بگو شماره منو به چه اسمی سیو کردی؟ به اسم خودت سیو کردم دیگه. به چه اسمی سیو کنم سارا؟ جداً؟ من فکر کردم شاید به یه اسم دیگه سیو کرده باشی. باشه، حالا کار واجبی داری؟ آره، دلم میخواد ببینمت. هر وقت خواستم ببینیم خودم بهت میگم. باشه؟ دوست دختر گرفتی؟ نه بابا. پس انقدر تیپ زدی و خوشگل کردی که کجا بری؟ دفتر. همیشه برای دفتر رفتن تیپ میزنم. الانم میرم دفتر. آره اون که هست، ولی امروز یه ذره خوش تیپ تر شدی. میخوای بری خرید؟ آره، تو ها کجا میدونی؟ من میشناسمت. آره واسه همین داشتم ازت تعریف میکردم دیگه. بسه پول گیرت نمیاد. تابش، تو خیلی بدی. سرکار خانم، اینقدر که میتونم سر به سرت بذارم؟ باشه عزیزم، من رفتم. برسم دفتر به حسابت پول میریزم. باشه؟ من رفتم. ببین، دفتر میری دیگه نه؟ معلومه که میرم دفتر. تو چت شده ها؟ خدافظ.
فعلا. خدافظ. میبینمت. سلام علیکم. علیک سلام. وقتی میدونی فائزه خونه نیست پس برای چی میای اینجا؟ نمیتونم بیام دیدن شما. دیدن من؟ بله. شما اومدین خونه من. نمیدونم یه چیزایی در مورد فائزه گفتین. منم فقط گوش کردم. حالا به هم بگین که اصلاً چی میخواین از ما؟ من فقط اینو میخوام که حدشو بدونه. منم میخوام بدونم که اون حد چیه دقیقاً. جداً؟ بله. ببینید، قبول که دختر من توی خانواده ثروتمند به دنیا نیومده. همه اون رفاهی رو نداشته که دخترهای خانواده ثروتمند داشتن. اما من همه خواسته های دخترم رو انجام دادم. هر چیزی که میخواست. بعدم من اونو خیلی خوب تربیت کردم. هر مادری به حساب خودش بچه‌شو خوب تربیت میکنه. اما الان باید رسم و رسوم اینجا رو یاد بگیره. مخصوصاً که فاصله طبقاتیمونم خیلی زیاده. اون از طبقه متوسطه و من طبقه متوسطم، دخترم هم طبقه متوسطه. اما اگر طبقات بالا اینطوری هن که بزرگتراشونو توی خونه زندانی میکنن، همون طبقه متوسط بهتره. تو میخوای به من یاد بدی که تو خونه خودم چی کار کنم؟ نمیخوام بهتون یاد بدم. فقط میخوام بگم که دختر من معمولی نیست. از تهدید کردنش هیچ چیزی بهتون نمیرسه خانم. آره، البته پسرتون رو قطعاً از دست میدین. پسر من خیلی مطیعمه. فقط یه اشارم براش کافیه. پس میخواین از دخترم جداش کنین؟ نه، اصلاً نه. ولی اگه منو به چالش بکشی هر کاری میتونم بکنم. دختر من اصلاً نمیبازه و منم نمیذارم که هرگز ببازه. خداحافظ. بله؟ تو؟ برای چی اومدی اینجا؟ اگه کسی ببینه، بابام ببینه، مسئله پیش میاد دیگه. نگران نباش، با کلی بررسی اومدم. همه رفتن بیرون برای جلسه. اوه، خدا رو شکر. تو این بچه ها میمونی. بچه های کوچولی ترسو. آره دقیقا. این بوی خوب از کجا میاد؟ این بوی اتکلون منه.
فائزه به هم داده و گفته که تولدت مبارک، تولدت بیا این چاقو آرزو کن و کیکتو ببر. خیلی خوب. چیکار کنم؟ تولدت مبارک تابش، تولدت مبارک. هی اینم برای توه عشقم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. ممنون. خواهش میکنم. هنوز یه چیزی مونده. کادوی سورپرایز. توش چی هست؟ یه اتکلون سورپرایزه. سورپرایز خودت میگی؟ اتکلون ها؟ تابش خودت که میدونی از این سورپرایز مورپرایزا بلد نیستم. اب نداره. اینو میزنیم و ببینیم که سلیقه خانم چطوره. خوبه؟ اوه خیلی خوبه. دوستش داری؟ عاشقشم. این اتکلون یه خاصیت دیگه هم داره. فضا رو رومانتیک تر میکنه. که اینطور؟ آدمی هم که جلوت باشه بیش از حد خوشگل میشه. اثر بوی خوبشم یه راست میره به قلب. واقعا؟ اینو بگو که این اتکلانه رو خودت تست کردی دیگه مگه نه؟ نه مغازه داری اینطوری میگفت. خوب بود. یه چیز دیگه. چی شده؟ این اتکلونو فقط وقتی بزن که میخوای منو ببینی. دستور شما اجرایی میشود خانم. قول بده. قول. چی شد؟ چیزی نیست. باشه لطفاً از اینجا برو. خب کسی ببینه درد سر میشه. بهت قول میدم زود میام میبینمت. خودم خبر میدم. فقط اومده بودم اینجا بهت بگم که عروسی من قطعی شده. عروسی؟ آره. همین روزا این شهر و کارم و هر دوشو ول میکنم و میرم. زود باش بیا. بذار اینجا. منو. چی رو نگاه میکنی؟ اون دختره اینجاست. کدوم دختره؟ اسما، همونی که بهم زنگ میزنه. ببین اونجاست. چیه؟ کجا میری؟ چی کار میکنی؟ باش حرف بزنم. نباید باش حرف بزنی. اون اذیتت میکنه. درست ازش میپرسم چی میخواد. میبینتت. بشین. تو نمیری پیششون، فقط میخواد اذیتت کنه. فایزه. نه اصلا چیزی نگو. پاشو میریم یه جا دیگه میشینیم. سلام اسما. تو اینجا چی کار میکنی؟ اومده بودم ناهار. تازه الینا هم با همه. اوه الان کجاست؟ بیرونه. خیلی بی‌تا بود که تو رو ببینه. دیدی؟ گفتی بی‌تابش کن. منم گوش کردم. جدا؟ ولی من فقط یه راه بهت نشون دادم که دوباره شهریار رو به دست بیاری. با راهی که نشون دادی انگار مقصد نزدیکتر شده. باشه گوش کن. نمیخواد که هیچ چپ و راست برگردی به الینا بگی که از شهریار دور بشه. من به سختی جلوشو گرفتم. باشه. دفعه دیگه همین کارو میکنی.
دستور دیگه؟ تو فقط به کارت برس. بقیهشو خودم درست میکنم. दिल टूट जावेगा मैं डरदा नहीं तू हो जा किसे होर दा है होना नहीं एक बारी हाथ साडा फड़ ले तू जानिया ए हाथ ऐसा छड़ना नहीं तू आजा मेरे को ओ कुछ बोल ते पुआ गोल में सजना DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.